من معذرت میخوام، ویدیو مشکل فنی داشت و تصویر تقریبا تار بود. سلام و درود به دوستان عزیزم. حال شما خوب هستین؟ به پیج من خیلی خوش آمدین. بنده سوگیلیو هستم و با یک باکس خفن. اونقدر هم خفن نیست. منم که میبینید نشستم روی زمین، اومدم لوکیشن تغییر دادم مثلا به قول خودم. یه سری وسیله از دیجیکالا داریم، یه سری هم وسیله داریم که از دیجیکالا نیست، یه جا دیگه اومده. میخوایم بازش کنیم ببینیم چیه. اگه ازم میپرسید چرا اینک آفتابی زدم، چون دوست داشتم. سره خب چطور شده؟ اوکیه؟ خب بریم. چرا خوب میگم؟ خیلی خوب میگم نیاز دارم اصلا این خوبا رو بگردیم. یک عدد کاتر آنباکس شماره 1. دیجیکالا ازت ممنونیم بابت بعضی از چیزهای خوبه و بعضی از چیزهای که داشتید. خب این تو رنگ اکریلیک منه که برای کارام گرفتم. حالا بعضی از تابلوهای جدیدم که میخوام نقاشی کنم رنگ کم داشتم. آبی، زرد، سفید و قرمز. 4 رنگ اصلی. دوستانی که میذاریم بالا. خب این از اولین باکس. یه چیز خاصی هم نداره. بریم دومین باکس. چون مادرت درست بشه. من یه بار این تیپ بزنیم نخواستیم. من توشو نشون بدم به ترتیب. اول قلم ها. یه سری قلم سفارش دادیم. بچه من بقیه قلم های خودم من خیلی قلم داشتم. یه سری هاش که خراب شد انداختم دور. چرا همه چسب برم؟ یه سری هاش که خراب شد انداختم دور. یه سری هاش هم میبینین یه سری دیگه هم خودم انداختم یه نظری چیزا گرفتیم که توش بتونیم رنگ بذارسیم. یک عدد بوم مشکی برای یکی دیگه از کارامون. بچه‌ها ما با این بوما قراره روشون نقاشی بکشیم. وای چقدر روشون قرار نقاشی بکشیم یا یه چیزی توشون به صورت چی میگن سوزن میزنن، چی توش میگن، همونا انجام بدیم. و یک عدد بوم سفید داریم که بعدا روی اینم قرار نقاشی بکشیم. ولاگش رو جدا براتون میگیرم. خب اینم دومین باکس می‌ذاریم میشه.
پازل کاری. دوستان من توی بیشتر ویدیوهام نور بسیار خوبی نداشتم به خاطر اینکه امکانات نداشتم واسه نورم و از چراغ خوابم برای اینکه بخوام یه دونه ویدیویی بخوام بگیرم از نورش از چراغ خواب استفاده کنم مطالعه استفاده می‌کردم. اونم نورش بد نبود ولی بدی اون نوره این بودش که هی تحلیل میرفت. توی ویدیویی که کنم روانشناسی که من رو هم گرفتیم دست بزنم به این تون هی اگه توجه کنین از اول تا آخرش هی نور تحلیل میرفت دوباره زیاد میشد دوباره تحلیل میرفت دوباره زیاد میشد. سر همین قضیه ما احتیاج داشتیم که هنوزم روی سری چیزای خورده مشکل داریم. حالا این احساسش چیه مثلا صدا هنوز خورده گیریم چون هنوز میکروفون خوبی نداریم برای گرفتن ویدیوام و حتما در زمان خودش یک میکروفون خوب تهیه میفرماییم. و الان کار خوبی که کردیم رینگ لایت خریدیم. یک رینگ لایت معمولی در حدی که کارمان رو راه بده نخواستیم اونقدر خرج کنیم. این رینگشه اینجوری که مشاهده میکنید نسبت به اون چیزی که فکر میکردم خیلی کوچیک‌تره. خراب نشه صلبا. و اینم پایاشه. چقدر سیفته اصلا ربطی به اون نداشت. چرا به اونو وا کردم؟ خیلی سفته ولی این پایشه. میریم که نصبش کنیم. من چرا همش تو اون نگاه میکنم بعد تو این نگاه میکردم یعنی آماده شدم که پاشم برم سر کلاس. زنگ زدن خیلی اسمیل خوب لطف کنید نیایید به خاطر محدودیت‌های کرونایی شما نمیتونین بیاین به کلاس. چرا؟ چون کلاس تشکیل نمیشه. دلم میخواد خودمو خفه کنم به معنای واقعی. دلم میخواد خودمو خفه کنم. اتاقم خیلی به هم ریخته بود بعد مرتبش می‌کردم. هم پتوام هم همه پروژه هایی که داشتم مخصوصا این پروژه که پروژه آخرم بود و تازه تمامش کرده بودم. این اولین اتودی بودش که زده بودم
و مونده بود پشت میزم و بعد جابجاش میکردم و بعد امروز یه دونه ویدیو آنباکس داشته باشیم. Let's go! سلام و درود دوباره یک روز دیگه با من و روز آخر آنباکسینگ و این گانه بود که آنگانه شد. یه دونه دیگه چیز داریم از ژوکاله عزیز روم این فوکوس میکرد، رو من فوکوس نمیکرد. الان برعکسه، الان رو من فوکوس میکنه، رو این فوکوس نمیکنه. اصلا این روبروی من یه دیواری هست که توی وسط ویدیو هم این دیوار رو ما میخوایم تغییر بدیم، پس یه سری تابلو سفارش دادیم برای دکور دیزاین جدیدمون. قراره در هفته های آینده دوباره خود بیشتر دیزاین تغییر بدیم. دو تا دونه تابلوه، اینا هم باید باز کنیم. یه دونه هوشولوه، یه دونه بزرگ. تابلو انگیزشی هست، نوشته که یسترده روش خط زده، تومارو روش خط زده و نوشته ناو، یعنی هر کاری میکنی امروز بکن، یعنی کار امروز را به فردا مینداز فرزندم. داره گوگلی دیگه و بسیار زیبا و بسیار خوشگل.